علامت‌هایی که نشون میده فشار خون ما پایینه چیا هستن؟ فشار خون پایین با ما چه کار میکنه؟ چه چیزهایی فشار خون رو پایین میاره؟ آیا فشار خون پایین میتونه خطرناک باشه؟ چطور میشه فشار خون پایین رو به طور طبیعی بالا برد؟ مصرف کافئین چه تأثیری روی فشار خون میذاره؟ چطور میشه فشار خون رو دقیق اندازه‌گیری کرد؟ آیا ورزش و فعالیت بدنی روی فشار خون پایین تأثیری داره؟ چه زمانی باید بریم سراغ پزشک اگه فشار خون پایینی داریم؟ آیا فشار خون پایین همیشه خطرناکه؟ درود. یکی از تماشاچی‌های خوب برنامه تنتنانی از ما خواستن که درباره فشار خون پایین بگیم. به روی چشم. اینم 10 تا سوال توپ با جوابای کوتاه برای همه شما عزیزان. حاضرین؟ علامت فشار خون پایین چیه؟ اگه دیدی سرگیجه، ضعف، تاری دید، خستگی، حالت تهوع و چیزی نمونده غش کنی، شک نکن که فشار خونت خیلی پایینه. میپرسین فشار خون پایین با ما چه کار میکنه؟ بپرس چه کار نمیکنه، چون میتونه کلاً زندگی روزمره آدم رو مختل کنه. چجوری؟ فشار خون پایین که اسم دیگه‌اش هیپوتانسیونه میتونه جریان خون به مغز رو کاهش بده، مخصوصاً موقع یکباره ایستادن. میتونه باعث کاهش جریان خون توی اندامها و عضلات بشه که نتیجهش خستگی و ضعف دائمیه. تپش قلب یکی دیگه از عوارضشه، چون بدن ممکنه برای جبران فشار خون پایین تپش قلب رو افزایش بده. میتونه با کاهش جریان خون به چشمها باعث تاری دید یا دوبینی بشه. ممکنه باعث تهوع یا حتی استفراغ بشه. تعریق بیش از حد یکی دیگه از واکنش‌های بدن نسبت به فشار خون پایینه. چه چیزایی میتونه فشار خون رو پایین بیاره؟ یکی دوتا نیست که. عوامل مختلفی هستن که میتونن باعث افت فشار خون بشن، از جمله کم آبی بدن که باعث میشه حجم خون کم بشه. دوم، کمبود مواد معدنی و ویتامین های ضروری مثل B12 و فولاد که نبودنشون تولید گلبول های قرمز رو کاهش میده. مشکلات و بیماری های قلبی، اختلالات هورمونی مثل کمکاری تیروئید، عفونت شدید، خونریزی چه به صورت حاد و چه مزمن مثل پریودهای طولانی، آلرژی های شدید، مصرف بعضی از داروها مثل داروهای فشار خون بالا و بالاخره اختلالات عصبی از جمله بیماری پارکینسون. آیا فشار خون پایین میتونه خطرناک باشه؟ شک نکن. اگه فشار خون به اندازه پایین بیاد که باعث کاهش شدید جریان خون به اعضای حیاتی بدن مثل مغز بشه، میتونه منجر به شرایط اورژانسی بشه که کمترینش غش کردنه. آیا میشه با مصرف بعضی از غذاها و نوشیدنی‌ها کمکی به تنظیم فشار خون کرد؟ البته که میشه. با نوشیدن آب کافی، تغذیه منظم و سالم، یعنی خوردن وعده‌های غذایی کوچک و مکرر، پوشیدن جوراب‌های فشاری و یه عامل مهم که البته باید با مشورت پزشک انجام بشه، مصرف غذاهای غنی از نمکه که میتونه به تنظیم فشار خون کمک کنه و بالاخره افزایش تدریجی مصرف کافئین که در ادامه مفصل‌تر درباره‌اش میگم. مصرف کافئین چه تأثیری روی فشار خون پایین میذاره؟ حتما کسانی که عاشق قهوه هستن و فشار خون پایینی هم دارن خوشحال میشن اگه بشنون که کافئین میتونه به طور موقت فشار خون رو افزایش بده. ناگفته نمونه که تاثیر کافئین روی فشار خون به صورت افزایش ضربان قلب و انقباض عروق خونیه که این دو عامل میتونن فشار خون رو بالا ببرن. با این حال تاثیر کافئین روی فشار خون ممکنه در افراد مختلف متفاوت باشه و به میزان و زمان مصرف کافئین بستگی داشته باشه. پس بهتره اگه کسی مشکل فشار خون داره مصرف کافئین رو محدود کنه و حتما مشورت پزشکش رو جویا بشه. چطور میشه فشار خون رو درست اندازه‌گیری کرد؟ برای اندازه‌گیری دقیق فشار خون چند تا نکته ضروریه. اول اینکه حداقل نیم ساعت قبل از اندازه‌گیری از مصرف کافئین، سیگار و ورزش خودداری کنیم. مثانه رو تخلیه کنیم. در حالت نشسته و بی حرکت قرار بگیریم. بازو رو در سطح قلب قرار بدیم. همچنین دستگاه فشار خون هم باید هم سطح قلب قرار بگیره. پاها صاف روی زمین قرار بگیرن و کاملا به پشتی صندلی تکیه بدیم. ضمن اینکه
از دستگاه‌های فشارسنج بازویی نه مچی یا انگشتی استفاده کنیم چون دقت بیشتری دارن. برای محکم کاری بگم که موقع اندازه‌گیری پایین بازوبند باید حدود 2 سانتی متر بالاتر از چین آرنج قرار بگیره و بعد بسته بشه و بالاخره فشار خون رو باید 2 بار و به فاصله چند دقیقه اندازه‌گیری کرد و میانگین اونها رو ثبت کرد. ورزش چه تأثیری روی فشار خون پایین داره؟ جالبه که نه تنها ورزش به عنوان یک فعالیت بدنی باعث افت فشار نمیشه، حتی یک ورزش منظم میتونه گردش خون رو بهتر و فشار خون رو تنظیم کنه، ولی نه هر ورزشی. درست شنیدین. آدمایی که فشارشون پایینه باید نوع و میزان ورزش مناسبشون رو با مشورت پزشک تعیین کنن. چه زمانی باید به پزشک مراجعه کنیم؟ اگه مدام فشار خون پایین باشه یا اگه علائم شدید و ناگهانی مثل سرگیجه شدید، قش، ضعف، تاری دید، تنگی نفس یا درد قفسه سینه به سراغ کسی که معمولاً فشارش پایینه بیاد، نباید یک لحظه هم معطل کنه. و سوال آخر این که آیا همیشه فشار خون پایین بده؟ یکی از نکات جالب اینه که فشار خون پایین همیشه هم بد نیست و برای بعضی از افراد پایین بودن فشار میتونه نشون دهنده سلامتی و عمر طولانی تر باشه، چون افرادی که به طور طبیعی فشار خون پایینی دارن معمولاً کمتر در معرض خطر بیماری‌های قلبی، عروقی و سکته مغزی قرار میگیرن. با این حال این موضوع فقط زمانی صحت داره که فرد علائم ناخوشایند یا عوارضی رو که در طول برنامه گفتیم تجربه نکنه. دوستای خوبم، امیدوارم نکته هایی که گفته شد جواب بعضی از پرسش های شما عزیزان هم بوده باشه. خوشحال میشم نظراتتون رو بشنوم. اگه برنامه ما رو مفید دیدین لطفاً لایک کنید و با دوستانتون هم به اشتراک بذارید. دوستتون دارم. تا درودی دیگر، بدرود.